خب دوستان، امروز قراره با هم دیگه آموزش ترسیم پله دو بازو رو داشته باشیم. سلام، من الهام کیانی هستم و با کانال یوتیوب الهام آرکن لایف همراه شما هستم. اگر تا به این لحظه کانال یوتیوب من هنوز سابسکرایب نکردین، لطفا همین الان سابسکرایب کنین، نوتیفیکیشنتون رو اکتیو کنین که به صورت روزانه آموزش های کاربردی و جامع نرم افزار رویت رو داریم. در این روزها ما آموزش تنظیمات مربوط به پله رو داریم که برای اکثریت دانشجوها چالش برانگیزه، ولی اگر با دقت تمام از اولین جلسه‌ای که من پله رو شروع کردم به آموزش نگاه کنید، ویدیوها رو نکته برداری کنید، تمرین کنید، قول بهتون میدم که در انتهای آموزش ها شما هیچ چالشی در ترسیم پله نخواهید داشت، به دلیل اینکه تمام نکات ریز به ریز آموزش داده میشه و امکان نداری که شما این آموزش ها را با دقت ببینید و دیگه با ترسیم پله مشکلی داشته باشید. خب بریم وارد رویت بشیم، بدون معطلی بیشتر آموزش رو شروع کنیم. خب دوستان، با همون فایل جلسات گذشته ادامه میدیم. پله قبلی رو پاک کردم. این لول هایی که ترسیم کردیم و یک مقداری مرتب میکنم. ببینید وقتی این سه تا به هم دیگه قفل هستن، نقطه دایره‌ای که اینجا هست میگیرید و تا زمانی که خط موازی بقیه لول ها بیاد امتدادش میدید. این از این ور قفل میشن به هم دیگه. اینجا هم همینطور میگیریم این دایره رو و امتداد میدیم تا انتهای بقیه لول ها. احساس کنم میذارم فقط. خب نه، اوکی. ارتفاع چند در نظر گرفتیم؟ 3 و 10. اوکی. بچه ها گفتم به این حتما باید توجه کنید که در لولی که میخواین پله رسم کنید حتما باید ترسیم رو انجام بدید. وارد لول 1 میشیم. اگزیت میزنم، از روی حالت تنظیمات لول بیرون بیام، از قسمت سیرکولیشن استی رو میزنم. ما فعلا داریم با استریت کار میکنیم، درسته؟ از اینجا مونولستیک رو انتخاب میکنم که روی مونولستیک هست 18 تا پله و هنوز چون پله رسم نکردیم اکچوال نامبرمون روی وانه. یه سر به تنظیمات ادیت تایپش میزنیم، یه بار دوپلیکیت میگیریم، مینیمم دپثش رو میذاریم روی 30 سانت، ناملاکم خاموش بود، به خاطر همین اعداد کار نمی کرد. خب مینیمم راک ویدثش هم میذاریم روی 1 متر و 20. این ران تایپمون رو که انتخاب کردیم گذاشتیم روی مونولاستیک. میتونیم بریم متریالش رو عوض کنیم، اینطوری یه دوره هم میشه. میذاریم روی کانکریت، اوکی میکنیم، تریت بهش میدیم، رایزر بهش میدیم، متریال تریت و رایزر رو مشخص میکنیم، یه متریال چری به تریتمون میدیم، متریال شیشه. خب گلس رو سرچ میکنیم، کلیر گلیزینگ داریم، یک سری گلاس خودش داره، ما میتونیم گلاس جدید بسازیم. این گلاس رو انتخاب میکنیم، رایت کلیک میکنیم و دوپلیکیت شیر اسست رو میزنیم، یه گلاس دیگه میسازه برامون با یک گلاس 1. شما میتونید بعدن اسمش رو عوض کنیم، من خیلی تایم برین نمیذارم. وارد اپیرنس میشم، در اپیرنس وارد ریپلیس دیس asset میشم.
اینجا گلس رو سرچ میکنم. اینجا رنگ های مختلف گلاس رو داره. مثلا دارک برونز بذاریم، دارک گری میتونیم بذاریم، بیایم برونز بذاریم، ببندیم، اپلای میکنیم، اوکی میکنیم. پس یه چری دادیم، یه گلاس دادیم به رایزرمون. تریت تیکنسمون رو گذاشته رو 500 که برای چوب خب زیاده، میذاریم روی 300. ببخشید بچه ها، من یه ذره صدام گرفته امروز. و رایزر تیکنسش رو گذاشته روی 100 که واقعا خیلی ظریف میشه. میذاریم روی رو 300. رایزر پروفایلمون رو تغییر نمیدیم. یه نویزینگ هم میتونیم بهش بدیم در حد همون 2 سانت و میگیم دور تا دور بچرخه. اول اینکه یه نویزینگ با زاویه 30 میلیمتر میدیم. به جای اینکه فرانت اونلی باشه میذاریم روی فرانت لفت اند رایت. اوکی و اپلای میکنیم. اوکی میکنیم. اگر خواستید اینجا میتونید رایت ساپورت بهش بدید، لفت ساپورت بدید، میدل ساپورت بدید که اینها رو همه رو آموزش دادم. اپلای میکنیم، اوکی میکنیم، میریم که پله رو رسم کنیم. خب یه سری موارد اینجا داریم که در جلسات گذشته بهش اشاره نکردم. لوکیشن لاین یعنی محل ترسیم پله است که شما هر کدوم از این موارد رو میتونید انتخاب کنید و پله رو از اونجا شروع کنید به کشیدن. از ساپورت لفت میتونید شروع کنید، از ران لفت، ران سنتر، ران رایت و ساپورت رایت. میذارم روی حالت لفت و 10 تا پله رو اینجا ترسیم میکنم روی بازوی اول. خب من میخوام از اینجا بچه ها بازوی دوم رو ترسیم کنم. اگر روی لفت باشه میبینید دوباره بازوم میفته رو اون یکی بازو. پس من بازوم رو باید روی حالت رایت بذارم. یعنی میذارم روی ران رایت که ادامه پله هامو بتونم ترسیم کنم. به صورت اتوماتیک خودش بهمون لندینگ میده. بریم وارد یکی از الیویشن ها بشیم ببینیم که به کجا رسیدیم. اولین کاری که میکنیم انتخاب میکنیم بریم اند وید رایزر رو بر میداریم. میبینید که پله ها به لول دوم نمیرسه. پس باید چی کار کنیم؟ میریم وارد لول 1 میشیم، بازوی دوم رو انتخاب میکنیم. این نقطه اینجا رو میگیریم، یه پله اضافه میکنیم. الان دیزایر نامبرمون با اکچوال نامبرمون جفتشون 18 هستن، یعنی 18 تا پله داریم. پس ما نباید هیچ مشکلی با رسیدن پله ها داشته باشیم به طبقات و دقیقاً هم همینطور شده. پله هامون از طبقه اول از لول 1 شروع شده، یعنی دقیقاً از کف لول 1 شروع شده و به کف لول 2 ختم شده. خب دوستان، به پایان یکی دیگر از جلسات آموزشی نرم افزار رویت رسیدیم. در این جلسه بهتون آموزش دادم که چطور بتونیم به کمک استریت ستیر
پله 2 بازو ترسیم کنید. تمام تنظیمات مربوط به اون رو بهتون آموزش دادم، با هم دیگه انجام دادیم و در طول آموزش توضیحات و نکات بسیار مهمی ذکر شد. بچه‌ها مثل همیشه تمرین فراموش نشه و اینکه اگر این آموزش براتون مفید بود حتما لایک کنید و برای دوستان مهندستون شیر کنید که با این کار کمک بزرگی به من میکنید. مرسی که تا این لحظه همراه من بودید. خدا نگهدار.